که رومن با من کرد. اون حق داره از دست من ناراضی باشه، اما نه تا این اندازه که آقای ول به شما اخطار میکنم که این دادگاه صرفاً برای رسیدگی به پرونده قتل خانم امیلی فرنچ تشکیل شده و مطرح کردن هر موضوع دیگری چه از طرف شما و چه از جانب دیگران امری است نامربوط و خارج از صلاحیت این دادگاه. به همین جهت ازتون میخوام که فقط به سوالاتی که ازتون میشه جواب بدید و از گریز زدن به موضوعاتی که در حوصله این دادگاه نیست جدا خودداری کنید. آقای دادستان. متشکرم عالی جناب. خب آقای فاول، سوال دیگه ای مطرح میکنم. بگید ببینم هنگام دستگیری چقدر تو حساب بانکیتون پول داشتید؟ فقط چند بود. بنابراین شما وضعیت مالی وخیمی داشتید و در چنین اوضاع مالی وخیمی بود که با زن متمولی آشنا شدید و با جدیت تمام به او اظهار دوستی. شما باز دارید همه چیزو میپیچونید آقا. بهتون گفتم من به خود این زن علاقه داشتم، به شخصیتش، به محبت مادرانش، همین. بله. و من شنیدم که خانم فرنچ در مورد نحوه پرداخت مالیات بر درآمدش با شما سلام مشورت می‌کرد. درسته؟ بعضی فرمای خاص وجود داره که هر کسی نمیتونه اونا رو پر کنه، یا شاید هم خانم فرنچ نمیخواست این کارو بکنه. اما جانت مکنزی گفت که خانم فرنچ بسیار اهل حساب کتاب بوده و میتونست از عهده امور مالیش بر بیاد. خب این کاری بود که اون از من خواهش کرد بود براش انجام بدم. چه میدونم، شاید خودش دیگه حوصله اینجور کارا رو نداشت. بدون شک شما هنگام پر کردن اون فرم ها از مقدار دقیق درآمد خانم فرنچ مطلع می شدید. اینطور نیست؟ خیر، یعنی مستقیما که خیر، ولی بله، به هر حال آدم متوجه میشه دیگه. حالا بگید ببینم چرا به جز یک بار در سایر موارد همسرتون رو برای ملاقات با خانم فرنچ به منزل اون مرحومه نبردید؟ برای اینکه تو اون خونه 8 تا گربه بود و همسرم شدیداً به بوی گربه حساسیت داشت. البته امیدوارم این مورد دیگه این کار نکنه. 8 تا گربه. بسیار خوب آقای فاول. آیا شما در قبل دوستیتون با خانم فرنچ انتظار بهبود وضع مالیتون رو داشتید؟ به اون معنا که منظور شماست خیر. پس به کدام معنا انتظار بهبود وضع مالیتون رو در رابطه با خانم فرنچ داشتید؟ گفتم که من اختراعی کرده بودم. یک شیشه پاکن که تو هوای برفی به خوبی کار میکرد و همینطور یک قطعه برای موتور اتومبیل طراحی کرده بودم. دنبال کسی میگشتم تا روی این طرح‌ها سرمایه گذاری کنه. وقتی متوجه شدم خانم فرنچ آدم ثروتمندیه، این فکر به ذهنم خطور کرد که شاید مایل به چنین کاری باشه. البته این تنها دلیلی نبود که به ملاقاتش میرفتم. این حرف ما از شما بارها و بارها شنیدیم که علاقه بی‌شائبه‌ای به اون مرحومه داشتید. بله، چون عین حقیقت آقا. بسیار خوب آقای فال. آقای بارتون. گویا یک هفته قبل از قتل خانم فرنچ شما به یکی از آژانس‌های مسافرتی رفتن و پرسشنامه ای رو جهت آشنایی با جزئیات سفرهای خارجی پر کردید، درسته؟
فرض که این کار کرده باشم که چی؟ جنایت که نکردم؟ ابداً جنایت نکردید. البته حضار محترم میدونند آدم وقتی میتونه به این سفرها بره که بتونه از عهده پرداخت هزینه سنگین اون بر بیاد. آقای وول، شما که آهی در بساط نداشتید چطور و چگونه میخواستید هزینه این سفر رو بپردازید؟ گفتم که من سخت در مضیقه بودم. سخت در مضیقه بودید. پس به چه دلیلی فرم سفرهای خارجی یکی از آژانس‌های مسافرتی رو پر کردید؟ اون هم یکی از اون سفرهای دریای لوکس و گران قیمت رو. آقای وول، چطور و چگونه میخواستید هزینه این سفر رو بپردازید؟ شاید باورتون نشه اما من اصلا قصد رفتن به جایی رو نداشتم. اون فرمم همینجوری پر کردم. اما من حدس میزنم که شما از قبل میدونستید که در عرض یک هفته مقدار هنگفتی پول از اون پیرزن بیچاره به شما به ارث خواهد رسید. چرا شما از پیش تصمیم خودتون رو گرفته بودید؟ چون که گفتم من از قضیه وصیت‌نامه اصلا اطلاعی نداشتم. چندین بار بهتون گفتم. در مورد اون آژانس مسافرتی همه چیز تصادفی بود. یک روز به طور اتفاقی از جلوی آژانس رد می شدم. دیدم عکسای قشنگی زده به پنجرش با تصاویر زیبا از مناظر طبیعت، درختای نارگیل و دریایی که از نیلی به سبز می زد. همینا کنجکاوی منو تحریک کرد. رفتم تو تا چند تا سوال بکنم، اما مسئول اونجا جلوی چند زن و مرد دیگه نگاه تحقیرآمیزی به سر و وضع من کرد و جوابای سربالا به سوالای من داد. منم وقتی با این تحقیر روبرو شدم احساس کردم برای کنف کردن اون مردی که دماغ گندم شده باید یک کاری بکنم. درخواست ثبت نام توی یکی از گرانترین تورهای اون آژانس رو کردم. یه تور لوکس با یه کابین روی عرشه. اعضای محترم هیئت منصفه، آقای وول انتظار دارن که شما حرفای ایشون رو باور کنید. من انتظار ندارم هیچ کس حرفای منو باور کنه، حتی وکیل مدافعم. اما واقعیت همینه که گفتم. شاید به نظر شما کودکانه و ابلهانه بیاد، اما این واقعیت. من میخواستم اون مردی که دماغ گنده یاد بگیره هیچ دلیل انسانی وجود نداره به کسی اجازه بده که یه مرد رو تحقیر کنه. و بعدش عجب تصادفی روی میده. یک هفته بعدش باید خانم فرنچ به قتل برسه تا چند روز بعدش شما به یک مرد ثروتمند تبدیل بشید. من اونو نکشتم آقا. آیا این سخن شما که در شب 14 اکتبر چند دقیقه به ساعت 9 منزل خانم فرنچ رو ترک کردید و ساعت 9:25 به خونه برگشتید و تمام شب نزد همسرتون بودید حقیقت داره؟ بله حقیقت داره. اما شما شنیدید که همسرتون خانم رومن هیلگر حرفهای شما رو تکذیب کرد. او گفت شما نه در ساعت 9:25 بلکه در ساعت 10:10 به خونه برگشتید. فقط میتونم بگم حقیقت نداره. این که لباسهای شما خونی بودن و این که شما به صراحت به همسرتون گفتید خانم فرنچ رو به قتل رسوندید حقیقت نداره؟ نه حقیقت نداره، حتی یک کلمش. میتونید دلیل محکمه پسندی بیارید که چرا این خانم جوان که مدت زمانی رو نزد شما به عنوان همسرتون سپری کرده عمدن باید شهادت دروغ بده؟ نه نمیدونم. شاید دیوانه شده باشه. اما به نظر من ایشون کاملا سالم، متین و منطقی هستند. البته این مسئله کاملا قابل درکه که به اعتبار توقع نابجایی که شما از ایشون داشتید اعتراف ایشون امری تأثیر برانگیز جلوه کنه. اما آقای بوالعزیز، ما در این دادگاه با حقایق و شواهد سر و کار داریم و حقایق موجود حاکی از اینه که شما هیچ دلیلی برای اثبات بیگناهی خودتون ندارید. برعکس دلایل و شواهد موجود همه چی حاکی از اینه که شما اون شب در ساعت 10:10 با لباسی خون‌آلود وارد خونه شدید. آقای بال، این واقعیتیه که تا همسرتون هم به اون معترفه. خیر آقا، من ساعت 9:25 به خونه رسیدم. شما باید حرف منو باور کنید. آقای بال،
حتی اگه همسرتون هم به این مسئله اعتراف نمی‌کرد، باز هم دلایل کاملا مستدلی وجود داشت که ثابت کنه شما خانم امیلی فرنش رو به قتل رسوندید. با این تفاصیل یک بار دیگه از شما سوال میکنم، آیا شما خانم امیلی فرنش رو به قتل رسوندید؟ خیر آقا، من اون رو نکشتم، من اون رو نکشتم. جناب اعضای محترم هیئت منصفه، تصور میکنم که وظیفه من عنوان دادستان این پرونده به اتمام رسیده باشه. متشکرم. خیر سن ویلفرد. عصر خیر گرتا. شب بدی در پیش داریم، اینطور نیست آقای میهیو؟ بله همینطوره. مه لعنتی، غروب خیلی نحسیه. بله اصلاً از عدالت خبری نیست. ما از فضای خفه کننده دادگاه برای تنفس هوای تازه بیرون اومدیم و چی نصیبمون شد؟ مه! البته این مه به پای مه و شبهه‌ای که رومن هیلگر تو دادگاه به وجود آورد نمیرسه. سر لعنتی، از همون لحظه اولی که دیدمش بوی درد سر به مشامم رسید. حد زدم که خیالاتی داره، ولی آخه چرا؟ شوهرش که در حق اون لطف زیادی کرده. بله احتمالاً بیش از حد لطف کرده. خیلیتون آوردم سر ویلفرد. متشکرم گرسا. بفرمایید. و یه فنجونم برای آقای میهیو. متشکرم گرتا. راستی سر ویلفرد، کار دادگاه امروز چطور پیش رفت؟ خیلی بد گرتا. خیلی متاسفم سر ویلفرد. میدونین چیه سر ویلفرد؟ درست برخلاف نظر آقای کارتر، من فکر میکنم که اون جوان کاملا بیگناهه. از کارترم معتقده که لئونارد گناهکاره. البته که معتقده.
میدونی چند روز پیش که داشت تلفنی با دوستش در دادگستری صحبت میکرد، من بر حسب تصادم و به طور ناخواسته متوجه مکالمه‌شون شدم. به طور ناخواسته گرفتم؟ البته سر ویلفرد، من حسب تصادم. بله، شنیدم داشت به دوستش میگفت سر ویلفرد با پذیرفتن این پرونده معلوم الفرجام فقط موقعیت حرفه‌ای خودشو به خطر انداخته. بله، تا این اندازه. بله، ممکنه همینطور باشه گرتا. اما من اینطور فکر نمی کنم سر ویلفرد. من مطمئنم شما بالاخره یه راهی برای نجات این جوون پیدا میکنیم. اینطور نیست آقای میهیم؟ بله گرتا، امیدوارم همینطور باشه. بله، منم امیدوارم. اما آخه چطوری این کارو بکنیم؟ موضوع اینه که لئونارد معترفه که اون شب پیش خانم فرنج بوده و آثار انگشتش هم در همه جای منزل دیده میشه. از طرفی ما موفق نشدیم کسی رو پیدا بکنیم که اونو موقعی برگشتن به خونه دیده باشه. و این وصیت‌نامه لعنتی همه کارا رو خراب کرده. و مسئله اون آژانس مسافرتی اونم حسابی باعث دردسر شده. خانم فرنج وصیت‌نامه‌ای به نفع لئونارد تنظیم میکنه و بلافاصله لئونارد به یک آژانس مسافرتی میره تا درباره یک تور لوکس خارجی گران قیمت تحقیق بکنه. دیگه از این بدتر نمیشه. کاملا موافقم. بدبختانه توضیحات لئونارد هم در این زمینه اصلا متقاعد کننده نبود. اما میدونی چیه جان؟ همسر منم بعضی وقتا از این کارا میکنه. همسر تو؟ بله. اون گاهی اوقات به یکی از این بنگاه‌های مسافرتی میره و پرسشنامه ای رو برای هر دوی ما و جهت رفتن به یک تور خارجی گران قیمت تنظیم میکنه. متشکرم. اون وقت نگران میشه که اگه با کشتی به این سفر بریم احتمالاً کشتی در مسیر گذر از مثلث برمودا توسط موجودات فضایی غرق میشه. به همین خاطر پیشنهاد میکنه که به جای کشتی با هواپیما به این سفر بریم تا در وقت هم صرفه‌جویی کرده باشیم. اما بعدش دوباره دچار تردید میشه با این استدلال که اگه با هواپیما بریم امکان دقیق دیدن مناظر رو از دست میدیم. خلاصه بعد از چندین بار تصمیم گیری و نقض سریع اون تصمیمات نظر من رو هم جویا میشه. منم بلافاصله میگم همون چیزی که تو میگی درسته عزیزم، هر جور که خودت مایلی برنامه بریز. و البته هر دومون میدونیم که این فقط یه بازیه و در ایام تعطیلات برنامه نهایی موندن توی خونه است. جان؟ وضع تو و جولی به کجا رسید؟ خب ما روی بعضی مسائل به توافق رسیدیم. خوبه. این خوبه جان. منظورم اینه که ما موافقت کردیم که بچه ها تا زمان اتمام تحصیلشون پیش جولی بمونن. یعنی منظورت اینه که خدای من شوخی میکنی جان؟ نه اصلا شوخی نمی کنم. واقعا که شب نحسیه.
متاسفانه کار ما دو نفر به جایی کشیده که حتی حوصله شنیدن حرفای همدیگر هم نداریم. اون علاقه خودشو داره، منم سلیقه های خودم. احمقانه ترین که گاهی اوقات در اوج مشاجره بر سر مسائل بسیار جزئی و پیش پا افتاده بچه ها رو به قضاوت می‌طلبیم. چهره اون تفلکی ها در چنین مواقعی واقعا تأثیرانگیزه، به خصوص وقتی که میبینن هیچ کدوم از ما حاضر به عقب نشینی از حرف خودمون نیستیم. من نمیخوام دخالتی تو کار شما کرده باشم، اما با عنوان یک دوست بهت پیشنهاد میکنم لااقل به خاطر بچه ها هم که شده تصمیم شتاب زده ای نگیری. خب به خاطر بچه هاست که یه همچین تصمیمی رو گرفتیم. ببین ویلفرد، این هم درست نیست که اونها هر روز شاهد دعوای من و جولی باشن. بسیار خوب، هر طور که خودتون صلاح میدونین. متشکرم. خب بهتره بریم سر بحث دادگاه، چون در حال حاضر چیزی مهمتر از نجات زندگی این جوان نیست. بیا جان. متشکرم. جان؟ من فکر میکنم از بابت جانت مکنزی ما شانس زیادی آوردیم. بله، نکته سنجی تو درباره سنگینی گوشش بسیار با اهمیت و جالب توجه بود. بله ما تو این مورد رو گیر انداختیم، ولی اون سر قضیه رادیو و داستان شب تلافیشو در آورد. چرا روشنش نکردی جان؟ مهم نیست، حوصله‌شو ندارم. میدونی چیه جان؟ من هنوز فکر میکنم که اون شب واقعا چه اتفاقی افتاده. آیا واقعا انگیزه سرقت در کار بوده؟ پلیس که اینطور فکر نمیکنه، به احتمال زیاد دادگاه هم همینطور. خب اگر ما نظر پلیس و دادگاه رو بپذیریم، اون وقت تنها دو احتمال باقی میمونه. یک، ادعای ژانت مکنزی مبنی بر این که اون شب در ساعت 9:30 مردی در حال صحبت با مقتول بوده صحت نداره که دلیل محکمه پسندی هم برای رد این ادعا نداریم. و احتمال دیگه و در واقع آخرین احتمال اینه که بپذیریم قاتل کسی جز لئونارد بول؟ بله، قاتل کسی جز لئونارد بول نیست. میبخشید سر ویلفرد، زنی به اینجا اومده و اصرار میکنه که حتما با شما ملاقات کنه. اون ادعا میکنه که موضوع صحبتش مربوط میشه به پرونده لئونارد بول. چه جور زنیه کارتر؟ یک زن جوان معمولی و البته اندکی بی‌ادب و گستاخ. نگفت چی میخواد؟ میگه چیزهایی میدونه که ممکنه به نفع زندانی لئونارد بول تموم بشه. خیلی بعیده کارتر. میدونم سر ویلفرد. با این حال راهنماییش کن بیاد تو. چشم بابا. جان تو چی فکر میکنی؟ خب به هر حال نباید ناامید شد. خانم بی خود به خودت زحمت نده، به موقعش خودم میگم.
برو دیگه. مگه نمیگم برو؟ ببینم اینجا چجوری هست. هر دوی شما وکیلی. اگه اینطوری من حوصله ندارم با هر دوتون حرف بزنم. ایشون آقای میهیو هستن، مشاور حقوقی لئونارد وول. و تو کی باشی؟ و ایشون سر ویلفرد روبرتس، وکیل مدافع آقای لئونارد وول. ایوا پس ویلفرد تویی؟ بدون کلاگیز نشناختمت من. همه شما با اون کلاگیزهای مسخره خیلی تر از حالت معمولیتون نشون میدین. آره قیافه رو این یکی رو. خب دیگه شوخی بسته، بهتر بریم سر اصل مثلا. ببینم دوست داریم یک کم با هم اختلاط کنیم یا نه؟ شاید من بتونم یک کمکی به شما کمک کنم، البته اگه به زحمتش بیارزه. ببینید خانم، احتیاجی به دونستن اسم من نیست. البته اگه خیلی اصرار دارین میتونین منو به اسم خانم راشل یا پاملا یا جیسون یا اسم کوفتی دیگه صدا کنین، اما مطمئن باشین هیچ کدوم این اسامی اسم واقعی من نیست. هر طور راحت ترید. فقط میخوام اینو بدونید که شما موظفید اگر مدرکی در اختیار دارید اون رو به ما ارائه بدید. اوه بی خود برای من حراجیف نباف جناب وکیل. من که نگفتم چیزی میدونم، فقط چی خانم؟ خب من یه چیزایی گیر آوردم که یه جورایی به موضوع این پرونده مربوط میشه. خب شما چی گیر آوردید خانم؟ الحق که عجب دنیای پستی شده آقا. من امروز تو اون دادگاه لعنتی بودم و دیدم که اون زن پست چه رفتار زشتی با شوهر بدبختش داشت. زن شیطون صفت شریریه، یه بیشرمه به تمام معنا. بله کاملا همینطوره که شما میگید و به نظر میرسه که شما در این زمینه اطلاعات خب آره، ولی برای من چه سودی داره؟ اطلاعات من خیلی با ارزشه و فکر کنم یه 100 چوبی آب بخوره. البته اونم چون شمایی، چون اگه طرف حسابم دادستان بود اون وقت قضیه به کلی فرق میکرد. ببخشید خانم، دادن چنین پولی واقعا از عهده ما خارجه. ببینین آقا، شما نمیتونین اون بخرین بگین که اول پولشو بدین، درسته؟ بله همینطوره، درسته. قربون آدم چیز فهم. خب منم اطلاعات خوبی راجع به اون زنه دارم. خوبی نامه رو نگاه کنی؟ اینا چیه خانم؟ نمیتونین حدس بزنین آقایون خنگا. خب احتمالاً نامه هایی هست که رومن هیلگر به همسرش لئونارد وول نوشته، همینطوره؟ لئونارد بیچاره، زنه این بیچاره مادر مرده رو فریب داده. کجای کاری؟ همونطور که گفتم چیزای خوبه برای فروش دارم. خب ببینید خانم، اگر اجازه بدید ما یه نگاهی به این نامه ها بندازیم، اون وقت شاید بهتر بشه تشخیص داد که این نامه ها تا چه اندازه‌ای به این پرونده مربوطن. آقا خوبه، شما همه حرف خودتون رو میزنی. البته من انتظار ندارم بدون دیدن نامه اونا رو بخرین، ولی معامله است. اگه این نامه ها کار خودشونو بکنن و اون جوون رو تبرئه کنن و اون زنه رو بفرستن یه جایی که بهش تعلق داره، اون وقت ارزش 100 چوبو دارن، درسته؟ بله خانم، کاملا درسته. اگر این نامه ها اونطور که شما ادعا می کنید حاوی مطالب مفیدی باشند، اون وقت من با کمال میل حاضرم به عنوان قدردانی 10 پوند به شما بدم. 10 پوند؟ 10 پوند. الحق که شما انگلیسی ها تو خصاصت دست همه رو از پشت بستین. اون وقت نمیدونم چرا اسم ما اسکاتلندی های بیچاره بد در رفته. نه خیر، مثل این که معامله اون نمیشه. ببینید خانم،
اگر همونطور که شما ادعا می کنید این نامه ها به اثبات بیگناهی موکل من کمک بکنه، اون وقت تصور میکنم 20 پوند عادلانه باشه. خیلی خوب 50 پوند دیگه آخرشه. اگه نامه ها به دردتون خورد پولو بدید، اگر هم ندیگه هیچ. 20 پوند بالاترم نمیری. لعنت بر شیطان. باشه خیلی خوب، مردشون همه تونو ببره. یای بدبخت بیچاره. یه بگیر اینم یه پاکت پر از نامه. نامه یه روحی همونیه که به دردت میخوره. نفهمیدم چی شد؟ یک لحظه خانم، فقط یک لحظه. گمان کنم دستخط خودش باشه جان. بله همینطوره. خب ظاهراً باید به شما اعتماد کنیم خانم. خب البته. باور نکردنیه جان. عجب زن خبیث و کینه توزی. ببخشید خانم، ممکنه بپرسم که این نامه ها رو چجوری گیر آوردین؟ چیزای خوبی هستن نه؟ خب البته دیگه چی علیه رو من هیلگر دارین؟ زن این بلا رو سرت آورد؟ نه، جوونکی که باهاش بودم. از من کمی جوانتر بودم و دوستم داشت تا اینکه سر و کله این زن آلمانی پیدا شد. از اون جوونک خوشش اومد و ناغافل و نقر زد. اونا پنهونی هم دیگر رو میدیدن تا اینکه یه روز جوونک منو برای همیشه گذاشت و رفت. میدونستم کجا رفته. رفتم دنبالش و اونا رو با هم پیدا کردم. بعدش به اون زنه گفتم چقدر ازش متنفرم و میخوام سر به تنش نباشه. اون به من حمله کرد و منم عقلشو گذاشتم کف دستش. اما روز بعد اون جوونک که توی یکی از دستای تیغ کشی جنوب لندن بود اومد به سراغم و به تلافی کتکی که به زنک زده بودم صورت منو تیغ‌تیغی کرد و وقت رفتم بهم گفت این کارو باید کردم تا بعد از این دیگه هیچ مردی به تو نگاه نکنه. شما این ماجرا رو به پلیس گزارش دادی؟ برای چی گزارش میدادم؟ آخه تقصیر اون نبود. واقعا تقصیر اون نبود. اون زن جوونکو از من گرفت و بعدش هم بر ضد من تحریک کرد. خب منم منتظر فرصت شدم.
تو گوشه کنار دنبالشون بودم تا اینکه از بعضی کارهایی که زنه میخواست انجام بده سر در بودم. حتی فهمیدم اون کسی که زن پنهونی به دیدنش میره کیه. آره این ریختی بود که تونستم این نامه ها رو گیر بیارم. حالا شما همه ماجرا رو میدونید. خب خوشا به حالتون باشه. میتونین یه بار دیگه هم از نزدیک نگاه کنین جناب وکیل. بله میدونم. واسه همینم سرزنشتون نمیکنه. من خیلی متاسفم. جان یه اسکناس 5 پوندی داری به من بگی؟ بگیرید خانم، اینم 5 پوند دیگه. آره بایدم اضافه کنیم چون اون نامه ها چیزای خوبی هستن نه؟ بله تصور میکنم چیزای مفیدی باشه. ویلفرد من فکر میکنم برای اطمینان خاطر باید این نامه ها رو به یه متخصص خط نشون بدیم. در صورت لزوم باید این زن در این خصوص شهادت بده. از اینا گذشته ما به اسم و فامیل و آدرس این مرد نیاز داریم. ببینید خانم، نباید میذاشیم بدون دادن مشخصات میرفت. کارتر چی شده سر ویلفرد؟ اون زن کجا رفت؟ خب بدون هیچ گونه توضیح در حالی که چپ چپ به من نگاه میکرد از دفتر خارج شد. ولی شما نباید به اون اجازه میدادید که بیرون بره. خب قربان اینجا که اداره پلیس نیست. اون زن هم که در بازداشت ما نبود. خیلی خوب فوراً گرتا رو بفرستون بالش. گرتا نخواه. خودم شنیدم چی گفتن آقای کارتر. خیلی خوب پس را بیار. از جای بود. گمون نکنم بتونن تو این مه لعنتی پیداش بکنن. آخ جان، ما باید اسم و فامیل و آدرس مردی رو از این زن میگرفتیم، اما به این ترتیب عملا هیچ گیرمون نیومد. زیاد ناامید نباش ویلفرد. ببین شاید از طریق این نامه ها بتونیم نقشه های شوم این زن و علیه شوهرش برملا کنیم. متاسفانه سر ویلفرد من نتونستم اون زن رو میدونم گرتا، توقع زیادی بود، اونم توی این مه. آقایون نمیدونم براشون یه چای دیگه بیارم. چای نه گرتا، تلفن قاضی وینرایت رو برام بگیر. از سائه جناب وینرایت وارد می شوند. قیام کنید. همه کسانی که در پیشگاه نمایندگان دادگستر قانون و برای برقراری عدالت در دادگاه مرکزی جنایی سخنی برای گفتن دارند
پا پیش نهاده و حضور یابند. عالی جناب، مایلم به اطلاع شما و اعضای محترم هیئت منصفه برسونم در مدتی که این دادگاه تعطیل و به وقت دیگه ای موکول شد، مدرک بسیار قاطع جهت ادامه دادرسی شدیداً اعتراض کنم، چرا که این پرونده در جلسه قبل این دادگاه عملاً بسته شده و امکان پیگیری مجدد برای اون متصور نیست. عالی جناب، دوست فرزانه و انسان دوست ما جناب آقای میر نباید فراموش کنند که در اینجا مسئله زندگی یک انسان مطرحه. به اعتقاد من قبل از اینکه اعضای محترم هیئت منصفه رأی نهایی خودشون رو در خصوص این پرونده صادر کنند، چنانچه مدرک مهم و معتبری در اختیار مشاوران حقوقی متهم قرار بگیره، اون وقت باید فرصت ارائهش در دادگاه به وکیل مدافع متهم داده بشه. خوشبختانه مورد موثق و آشکاری در تایید نظر بنده در دعاوی حقوقی موجوده. پرونده شخص پادشاه علیه استیلمن که به سال 1926 در کتاب دعاوی پژوهش‌خواهی در صفحه 461 گزارش شد. سر ویلفرد، لازم نیست که زحمت ذکر منبع موثق را به خودتون بدید. من با همه اونها آشنایی کامل دارم. نظر شما چی آقای دادستان؟ عالی جناب، احتراما عرض می کنم مطلبی رو که وکیل مدافع طرح می کنند جز در موقعیت‌های استثنایی امری کاملا بی سابقه است. بنابراین ممکنه بپرسم این مدرک عجیب و شگفت‌آوری که سر ویلفرد دربارش صحبت می کنند چی هست؟ نامه عالی جناب، نامه هایی از خانم رومن هیلگر. مایلم اون نامه ها رو ببینم سر ویلفرد. جناب،
آقای وکیل مدافع تنها در لحظه ورود به دادگاه بود که به من اطلاع دادن قصد پیگیری دارند و من فرصتی برای جمع آوری منابع موثق به نفع خودم نداشتم. با این حال اگه بخواهیم موارد حقوقی رو در گذشته ملاک قیاس قرار بدیم، اون وقت میتونیم به دعوی حقوقی پادشاه علیه شخص پورتر در سال 1930 استناد کنیم که در اون دعوی خیر آقای دادستان، دعوی حقوقی شخص پادشاه علیه پورتر در سال 1931 عنوان شد و من خودم برای پیگیری در اونجا حضور داشتم. بله، و اگه حافظم خوب کار کنه اعتراض شما در اون زمان شبیه اعتراض امروز من در این دادگاه بود و اعتراض درست و بجای تشخیص داده شد. متاسفانه خیر. حافظه شما این بار چندان به شما یاری نکرد آقای دادستان، چون اعتراض من در اون جلسه بعدها توسط قاضی ویلیام براون رد شد. خانم ایلگر، آیا شما به سوگندی که خوردین هنوز وفادار هستین؟ بله. خانم هیلگر، شما به این جایگاه احضار شدید تا به سوالهای تازه‌ای که از طرف وکیل مدافع متهم عنوان میشه جواب بدید. ولی من همه اون چیزایی رو که میدونستم قبلا گفتم. بله. اما مسئله جدیدی پیش اومده خانم که لازمه در این باره به پاره ای از سوالات ما پاسخ بدیم. مسئله جدید؟ البته خانم هیلگر. حالا لطفاً بگید ببینم آیا مردی رو که اسم کوچیکش هاینریشه میشناسین؟ من منظور شما رو نمیفهمم. من یه سوال خیلی ساده از شما کردم خانم هیلگر. آیا مردی رو که اسم کوچیکش هاینریشه میشناسید یا خیر؟ خیر آقا، من چنین مردی رو نمیشناسم. آیا کاملا از این بابت مطمئنین؟ گفتم که من مردی به این اسم رو نمیشناسم. کمی بیشتر فکر کنین خانم هیلگر. این یه اسم کاملا معمولیه و شایدم مخفف اسم یه مرد در کشور شما. آیا منظورتون اینه که هیچ وقت با کسی به نام هاینریش آشنا نبودین؟ خب بله،
در کشور خودم آلمان شاید، اما به خاطر نمیارم چون مدت زیادیه که من از اون کشور به اینجا اومدم. نه من اصلا از شما نمیخوام که فکرتون رو به زمان چندان دوری متوجه کنیم. فکر میکنم حدود چند هفته کافی باشه. مثلا فرض کنیم بله، فرض کنیم 17 اکتبر گذشته. چطوره؟ من نمیدونم شما دارین راجع به چی حرف میزنین. راجع به یک نامه خانم، نامه‌ای که در 17 اکتبر امسال نوشته شده. شما باید احتمالاً اون تاریخ رو به یاد داشته باشین. دقیقاً به یاد ندارم. اصلا برای چی باید به خاطر داشته باشم؟ چون که شما در اون روز نامه‌ای نوشتید خانم، نامه به مردی به نام هاینریش. من چنین کاری نکردم. چیزایی که شما میگین همش دروغه و من اصلا نمیفهمم منظورتون از این حرفا چیه. البته این نامه تنها یکی از نامه‌هایی بوده که شما در مدت زمان نسبتاً طولانی به این مرد می نوشتید خانم. دروغه، همش دروغه. این باید احتمالاً کار همون زنی باشه که به دلیل تنفر از من حاضر به هر دروغی متوسل بشه. فعلا بهتره که به سوال من جواب بدیم خانم هیلگر. خانم هیلگر، من به روند و محتوای کلی مکاتبات هیچ علاقه ای ندارم. فقط توجهم معطوف به یکی از این نامه ها شده که اون رو برای حاضرین دادگاه قرائت میکنم. اتفاق فوق العاده پیش آمده و گمان میکنم که به زودی تمام مشکلات من خاتمه خواهد یافت. دروغه، من هرگز این نامه رو ننوشتم. شما چطور اونو گیر آوردین؟ کی اونو به شما داده؟ این که این نامه ها چطوری و از چه طریقی در اختیار من قرار گرفته هیچ ارتباطی به این موضوع نداره خانم. شما اونا رو جلب کردین آقا. شما نه تنها یک دروغگو بلکه یک جاهلم هستی. خانم هیلگر، لطفاً به جای وارد کردن اتهام به سوالهای وکیل مدافع جواب بدید. ولی من برای این سوالات هیچ پاسخی ندارم. سر ویلفرد، شما ادامه بدید. تا این لحظه خانم شما تنها جمله های اول این نامه رو شنیدین. مجدداً میپرسم آیا باز هم نوشتن اونو انکار میکنید؟ البته که انکار میکنم. این یه سندسازی احمقانه است و شما با این عمل اهانت‌آمیزتون منو وادار به شنیدن مشتی دروغ و حرفای مسخره میکنید. اما این شما هستین که دروغ گفتین خانم هیلگر. شما مصرانه و در کمال آگاهی با یاد کردن سوگند در این دادگاه دروغ گفتین و دروغگویی شما با این نامه که با قلم شما نوشته شده کاملا آشکار میشه. شما دیوونه این آقا. چرا من باید این چیزای مهمل رو بنویسم؟ چرا؟ چون که در پی قتل خانم فرنچ فرصت مناسبی پیش اومد تا شما برای همیشه از شر شوهرتون خلاص بشین. حالا این حقیقت که مرد بیگناهی به کام مرگ کشیده بشه برای شما اصلا اهمیتی نداره. شما در این نامه حتی به این موضوع که چطور موفق شدید با ظاهر نمایی و مکر تمام مچ دست همسرتون رو با چاقو مجروح کنید اشاره کردید. من چنین چیزی رو ننوشتم. من فقط نوشتم اون موقع بریدن گوش دستشو. در این نامه ها چی نوشته شده؟ اینطور نیست خانم هیلگر؟ لعنت بر شما، لعنت بر شما. راحتش بذارین، تو رو خدا راحتش بذارین. بذارید از اینجا برم بیرون. خواهش میکنم اجازه بدید برم بیرون.
خانم هیلگر، سعی کنید بر اعصابتون مسلط باشید. آقای وکیل مدافع، لطفاً متن نامه رو برای دادگاه بخونید تا اعضای هیئت منصفه در جریان محتوای نامه قرار بگیرید. با اجازه عالی جناب، از همکار دانشمندم جناب آقای میهیو تقاضا می کنم تا متن نامه رو برای حاضرین دادگاه قرائت کنند. آقای میهیو، خواهش می‌کنم. اتفاق فوق‌العاده‌ای پیش آمده و من گمان می کنم که به زودی تمام مشکلاتمان خاتمه خواهد یافت. من می توانم بدون ترس و واهمه از کار با ارزشی که تو در این کشور انجام می دهی پیش تو بیایم. خانم پیری که نکاتی را در بارش در نامه‌های قبلی برایت نوشته بودم به دست فرد یا افرادی ناشناس به قتل رسیده، اما همه به لئونارد مظنون هستند، زیرا وی در شب قتل نزد آن پیرزن بوده و اثر انگشتش در منزل مقتول شناسایی شده است. آنگونه که روزنامه ها نوشته اند و پلیس هم تایید کرده است، قتل در ساعت 9:30 رخ داده، یعنی درست همان زمانی که لئونارد در منزل بود. اما اثبات این که آیا او در موقع وقوع قتل در منزل بوده یا خیر فقط و فقط به شهادت من بستگی دارد، زیرا در هنگام خروج او از خانه پیرزن و حرکتش به سوی منزل هیچ کس در راه او را ندیده است. حالا فرض کن که من شهادت بدهم که او خیلی دیر به خانه آمده و روی لباسش هم خون بوده، که البته این موضوع آخری چندان دور از واقعیت نیست، زیرا او در موقع شام مچ دستش را تصادفاً بریده بوده. میبینی که به این ترتیب همه چیز جور در می آید. حتی می توانم به پلیس بگویم که او خود به من گفته که پیرزن را به قتل رسانده. خب چطور است؟ فکر می کنم با این نقشه من دیگر از این که نقش همسری سپاسگزار و عاشق را برای او بازی کنم برای همیشه خلاص خواهم شد. بدان که من به آرمانهای حزب سخت وفادارم، منتها اگر لئونارد گناهکار شناخته شود، من به آرامش و سلامت خاطر میتوانم پیش تو بیایم. دوستار تو، رومن. خانم هیلگر، شما متن نامه رو شنیدید. آیا حرفی برای گفتن داریم؟ با من واقعا این نامه ها رو تو نوشتی؟ البته که من اونا رو نوشتم. تو فکر میکنی تو زندگی چی به من دادی که اونطور خودخواهانه انتظار داشتی من همین عمر به تو وفادار بمونم؟ مگه سهم من از زندگی با تو چی بود جز فقر و بدبختی؟ عالی جناب، فکر می کنم کار من در ارتباط با این پرونده به اتمام رسیده باشه. در اینجا من به عنوان وکیل مدافع متهم کار دفاع خودم رو از موکلم خاتمه میدم. حرف دیگه ای برای گفتن؟ سر ویلفرد،
آیا هیچ مدرکی که نشون بده این نامه ها به چه مردی و با چه هویتی نوشته شده در اختیار دارید؟ عالی جناب، این نامه ها به طرز ناشناخته‌ای در اختیار من قرار گرفتن و من تا این لحظه فرصت اونو پیدا نکردم تا در این خصوص اطلاعات بیشتری کسب کنم. اما حدس میزنم فرد مزبور یا به عبارت دیگه آقای هاینریش از جانب دشمنان ما به طور غیر قانونی وارد این کشور شده و احتمالاً مقاصد سیاسی و خرابکارانه‌ای در سر داره. این طور نیست خانم هیلگر؟ شما هیچ وقت نمیتونیم بفهمین اون کیه. من اهمیتی نمیدم در این باره با من چه رفتاری میشه، اما مطمئن باشین شما هیچ وقت نمیتونین اونو بشناسین. آقای دادستان، جناب اعضای محترم هیئت منصفه، واقعیت اینه که درک این مسائل خلق الساعه و شگفت‌آور برای من تا اندازه‌ای دشواره. به نظر میرسه که شما از وضعیت عصبی چندان مساعدی برخوردار نیستید و از اون جایی که یک فرد خارجی و ناآشنا به مقررات و قوانین این کشور هستید، ممکنه از مسئولیت هایی که با یاد کردن سوگند در دادگاه حقوقی انگلیس برگردن شما گذاشته میشه مطلع نباشید. به همین خاطر از شما میخوام که با آسودگی و اطمینان خاطر به حمایت قانون از خودتون اعتماد کنید و اگر نامه ای رو تحت فشار و تهدید فرد یا افرادی برای وانمود سازی در این دادگاه نوشتید، ضمن اعتراف به اون کسانی رو که شما رو مجبور به نوشتن این نامه ها کردن معرفی کنید تا مطابق قانون با اونها برخورد بشه. آقای دادستان، حتما باید منو شکنجه کنین. یک بار گفتم که اون نامه رو من نوشتم. حالا خواهش میکنم اجازه بدید از اینجا برم، حالم داره به هم میخوره. عالی جناب، به نظر میرسه که شاهد در چنان حالتی از آشفتگی و افسار گسیختگی ذهنی غرق شده که به هیچ وجه متوجه حرفهایی که میزنه نیست. آقای دادستان، اگر بنا به ادعای شما شاهد از سلامت روانی و عقلی برخوردار نباشه، اون وقت باید به تمام حرفایی هم که دیروز در همین محل علیه متهم عنوان کرد با دیده کاملا تردیدآمیزی نگاه کنید. بنابراین بهتر فرضیه تهدید شدن و یا عدم سلامت روانی و عقلی شاهد رو کنار بذارید و اگر دلایل معتبرتری در اختیار دارید به دادگاه ارائه بدید. و اما شما خانم هیلگر، مایلم به شما هم اخطار بکنم که این آخر داستان نیست.
شما به دلیل اقامه شهادت دروغ و کتمان واقعیت در این دادگاه مورد پیگرد قانونی قرار میگیرید. به زودی کیفرخواستی علیه شما تنظیم میشه و احتمالاً عواقب جزایی وخیمی برای شما داره. حالا میتونید جایگاه رو ترک کنید. سر ویلفرد، اگر در دفاع از متهم حرف نگفته‌ای هست میتونید برای اعضای هیئت منصفه بگید. اعضای محترم هیئت منصفه، تصور میکنم به دلیل روشنی و وضوح حقایق مربوط به این پرونده مسئولیت من در دفاع از موکلم لئونارد وول به اتمام رسیده، چرا که هیچ یک از کلمات من نمیتونه به اندازه تأثیر ناشی از افشا شدن تلاش‌های شرورانه همسر متهم خانم رومن هیلگر جهت مجرم شناسوندن همسر بیگناهش در تصمیم گیری نهایی شما اثر بخش باشه. شما امروز در این دادگاه شاهد آن بودید که این زن چگونه تلاش کرد تا با دروغ و نیرنگ طناب دار رو به گردن همسر بیگناهش بندازه. اعضای هیئت منصفه وارد می شوند. متهم لئونارد وول، لطفاً بایستید. اعضای محترم هیئت منصفه، آیا همه شما در خصوص رأی صادره اتفاق نظر دارید؟ بله، اتفاق نظر داریم. آیا متهم را گناهکار میشناسید یا بیگناه؟ بیگناه، عالی جناب.
احساساتی و شدیداً دلباخته مثل موجود کوری میمونه که چهره واقعی طرف مقابلشو نمیبینه. اما فراموش نکن لئونارد که رومن هیلگر تمام تلاش خودشو کرد تا طناب دار رو به گردنت بندازه. بله، این همون موضوعیه که تو هرگز نباید فراموش بکنی لئونارد. بله میدونم، اما چرا؟ اون همیشه صادق و وفادار به نظر میرسید و من حتی ذره تردید نداشتم که اون صمیمانه دوستم داره. اما خدای من نمیتونم باور کنم که همسرم خدای من. معذرت میخوام آقای بود، باید چند دقیقه صبر کنید تا ما شما رو از در کناری خارج کنیم. مگه بیرون هنوز شلوغه؟ بله آقا. بسیار. لئونارد. خانم هیلگر، بهتر چند لحظه اینجا منتظر بمونید. جمعیت زیادی در بیرون از دادگاه تجمع کردن که فکر میکنم بهتر قبل از خروج شما اونا رو متفرق کنید. بله متشکرم. لئونارد، نه، شما نباید پیش اون برید. نکنه از حرفه وکالت خسته شدین و شغل محافظت از لئونارد به عهده گرفتین، اما اصلا احتیاجی به این کار نیست. شما به حد کافی اونا آزار دادین، دیگه چی میخواین؟ یعنی نمیتونم به خاطر تبرئه شدنش بهش تبریک بگم؟ فکر نمی کنم احتیاجی به این کار باشه خانم. به خاطر ثروتمند شدنش چطور؟ ثروتمند؟ دیگه فکر میکنم بعد از این همه گرفتاریایی که کشیدم ثروت برام مفهوم داشته باشه. اما رومن، من نمیتونم بفهمم تو چطور راضی شدی که. لئونارد، من میتونم توضیح بدم. خیر خانم هیلگر، فکر نمی کنم دیگه نیازی به این کار باشه. همه چیز مثل روز روشنه. ببینم سر ویلفرد، حرفایی که امروز قاضی خطاب به من زد معنیش اینه که من به زندان میفتم؟ شما به طور قطع با اومدن به جایگاه شهود مسئولیت و عواقب شهادت دروغ رو پذیرفتید. فکر میکنید اگه من در دادگاه به نفع لئونارد شهادت میدادم حرفای منو باور میکردن؟ چرا نه؟ چون اعضای هیئت منصفه اینطور استدلال میکردن که این زن همسرشو دوست داره و به همین خاطرم داره به نفع اون دروغ میگه. اما اگه شما راستشو میگفتین اونا حتما باور میکردن خانم.
اشتباه میکنید آقایون. مگه مورد مربوط به پرونده جیسون بال در 1820 و پرونده هریسون مور در 1825 به خاطرتون نمیاد؟ در هر دو مورد یگانه شاهد بیگناهی اون 2 نفر همسرانشون بودن. اما دادگاه شهادت اونها رو کافی ندونست و رأی به محکومیتشون داد. حدود 10 سال بعد و به فاصله 1 هفته از هم معلوم شد که هر 2 نفر اونها بیگناه بودن. میبینید با اینکه من یک فرد خارجی ام، اما تاریخ احکام قضایی صادر شده در این کشور رو بهتر از شما میدونم. اگر اون بار اون 2 نفر محکوم به حبس با اعمال شاقه شدن، این بار موضوع مرگ و زندگی لئونارد در میون بود و من نمیتونستم ریسک کنم. من باید کاری میکردم که اعضای هیئت منصفه از من بدشون بیاد و متقاعد بشن که من دروغگو و دشمن شوهرم هستم. اون وقتی دروغهای من آشکار میشد، بیگناهی لئونارد رو باور میکردن. بود. الحق که شما انگلیسی ها تو خصاصت دست همه رو از خوش بستید. این وقت نمیدونم چه اسم ما اسکاتلندیایی بیچاره بد دار رفتید. بیا بگی 25 فونده. بابا 20 فوندش مال من یکی رو بدید. تا بیا بگیر دیگه. بفرمایید. پنج پونده تو. پنج پونده تو. پنج پونده تو. خدای من. بله من اون زن بودم. خودم همون نامه ها رو نوشتم و برای شما آوردم. مگه لئونارد به شما نگفته بود که من قبلا بازیگر تئاتر بودم؟ در واقع آقایون شما نبودید که لئونارد رو نجات دادید. من بودم و به خاطرش به زندان هم میرم. ولی خانم هیلگر عزیز، شما میتونستید به جای اینکه خودتون رو به درد سر بندازین به ما اعتماد کنین، چون که عدالت انگلیسی در همه جا از حقیقت دفاع میکنه و ما بالاخره اون رو نجات میدادیم. من نمیتونستم ریسک کنم. 1 سال پیش عدالت انگلیسی شما در مقابل اخراج غیرعادلانه شوهرم و 19 نفر دیگه از یک کارخونه چشمای خودش رو بست. این بار موضوع پیچیده‌تر بود و من چطور میتونستم اعتماد کنم که عدالت انگلیسی شما برای 1 بار هم که شده چشمای خواب‌آلوده خودش رو باز میکنه؟ شما فقط حدس میزدید که اون ممکنه بیگناه باشه، اما من یقین داشتم، چون لئونارد اون شب و در اون ساعت پیش من بود. اما چرا سخت‌ترین راه رو برای نجات اون انتخاب کردید؟ فهمش چندان مشکل نیست آقای میهیو. ما هنگام ازدواج سوگند یاد میکنیم که تا لحظه مرگ همسرمون دوست داشته باشیم و نسبت به اون وفادار بمونیم. و من در تمام مدت دادرسی تنها به سوگندی فکر میکردم که با لئونارد هنگام ازدواج و در پیشگاه خداوند یاد کرده بودم و خداوند مهربان مرا خواهد بخشید، چون کار دیگه ای از دستم ساخته نبود. خانم هیلگر، محوطه بیرون دادگاه خلوت شده. اگر مایل باشید میتونید برید. بله، ولی به کجا؟ شما تحت الحبس به بازداشتگاهی در حومه لندن خواهید رفت. البته تا زمان دادرسی بعدی. بله، تا دادرسی بعدی. خداحافظ آقایان.
خدای من، مغزم داره سود میکشه. جان، فکر میکنم من دیگه برای این کار خیلی پیر شدم. اون زن مواردی در تاریخ جرایم قضایی میدونست که با همه خوشحافظگیم اصلاً به ذهنم خطور نکرده بود. همین این ماجرا از ابتدا تا پایان شگفت‌انگیز و باور نکردنیه. اما به هر حال خوشحالم که همه چیز روشن شد. ولی جان، ما هنوز نمیدونیم که خانم فرنج رو چه کسی به قتل رسونده. خب این اولین باری نیست که در انگلستان راز قتلی پوشیده میمونه. اما من باید اعتراف بکنم که در حال حاضر دارم به مسئله دیگه‌ای فکر میکنم. میدونی ویلفرد، من و جولی توافق کرده بودیم که آخر این هفته به طور قانونی از هم جدا بشیم. ولی من فکر میکنم که باید در این مورد تحمل بیشتری بکنم. چی باعث تجدید نظرت شده جان؟ کاری که این زن کرد. ببین، وقتی رومن هیلگر برای نجات همسرش و زندگی زناشوییش اینجور خودشو به مخاطره میندازه، وقت دلیلی نداره که من برای نجات زندگی زناشوییم سعی و تلاش بیشتری نکنم. خب ویلفرد، اگر مایل باشی میتونی فردا شب به اتفاق همسر دمدمی مزاجت برای صرف شام به منزل ما بیایی. مطمئنم که جولی و دوقلوها از این بابت خوشحال میشن. با کمال میل، با کمال میل جان. بعد از شنیدن خبر تبرئه لئونارد، تو این چند هفته این بهترین خبری بوده که شنیدم. برخلاف گفته پلیس دادگاه جنایی مرکزی لندن، رومن هیلگر همسر لئونارد وولد نه به بازداشتگاهی در حومه لندن بلکه مستقیما به اداره اتباع خارجی سازمان ضد جاسوسی انگلیس اینتلیجنس سرویس برده شد تا در خصوص هویت شخصی به نام هاینریش که جاسوسی آلمانی قلمداد میشد تحت بازجویی قرار گیرد. رومن هیلگر در بد و امر از هر گونه توضیحی در این زمینه خودداری کرد، اما به فاصله 1 ماه بعد در پی برملا شدن راز قتل خانم فرنچ، وی با اعتراف به نقشه‌ای که برای نجات همسرش کشیده بود از بازداشتگاه اینتلیجنس سرویس رهایی یافته و به زندانی در حومه لندن انتقال داده شد تا صرفاً به جرم شهادت دروغ در دادگاه جنایی مرکزی مورد پیگرد قانونی قرار بگیرد. معمای قتل خانم فرنچ در پی حادثه‌ای گشوده شد که در شب 16 دسامبر همان سال روی داد. در این شب مارتین میبل، همسر مارگرت میبل، دوست قدیمی ژانت مکنزی، با شلیک گلوله‌ای به زندگی خود خاتمه داد. پلیس در کنار جسد وی نامه‌ای را یافت که در پی آزمایش تشخیص خط معلوم شد که توسط مقتول و پیش از اقدام به خودکشی نوشته شده است.
دکتر وایت، آیا میتونید علت خودکشی مارتین میبل رو برای دادگاه توضیح بدید؟ بله. ما پس از تحقیقات فراوان و گفتگو با همسر مقتول و کسب اطلاع از سابقه بیمار در اقدام به خودکشی به این نتیجه رسیدیم که خودکشی مارتین میبل بر اثر عارضه‌ای است که در انسیکلوپدی آسیب شناسی روانی از اون به عنوان افسردگی اساسی یا افسردگی درونزا نام میبرد. البته شکی نیست که عذاب وجدان، احساس بیهودگی و یأس ناشی از شرکت در یک قتل بی ثمر هم در ترغیب مقتول به خودکشی بی اثر نبوده. میتونید بگید که در شب 14 اکتبر هنگامی که جانت مکنزی با الگوی ژاکت بافتنی مجدداً به خونه شما برگشت، همسرتون مارتین چه کار کرد؟ خب اون بلند شد و پس از چند لحظه این پا کردن به بهانه رفتن به ملاقات یکی از دوستش از خونه خارج شد. اما وقتی پلیس به منزل شما اومد تا بپرسه که آیا در زمان وقوع قتل جانت مکنزی اونجا بوده یا نه، شما درباره خروج همسرتون مارتین از منزل چیزی نگفتید. چرا؟ بله درسته، چون پلیس فقط در مورد جانت مکنزی از من سوال کرد، نه کسی دیگه. شما از بیکاری مارتین میبل، وضع روانی نامناسبش و ضعف او در برابر پول باد آورده به نوعی مطلع بودید. از طرف دیگه میدونستید که اگه به تنهایی اقدام به این کار بکنید بدون تردید در مزان اتهام قرار خواهید گرفت. این بود که مارتین همسر دوستتون رو با زمین چینی های متمادی و پنهان از چشم همسرش به شرکت در این قتل ترغیب کردید، با این وعده که نیمی از ثروتی رو که طبق وصیت‌نامه قبلی مقتوله به شما میرسید به او بدید. 500,000 پوند. در واقع شما در بعد از ظهر 14 اکتبر با گوش دادن پنهانی به مکالمه آقای لئونارد بول و خانم امیلی فرنچ مطلع شدید که آقای بول اونجا و این بهترین فرصت ممکن برای اجرای نقشه‌ای بود که از پیش در سر داشتید. شما در ساعت 7:30 بعد از ظهر به منزل دوستتون رفتید و در ساعت 9:25 به بهانه آوردن الگوی بافتنی مجدداً به منزل خانم فرنچ برگشتید تا اول اطمینان حاصل کنید که همه چیز برای اجرای نقشه شما آماده است. ثانیاً بعداً بتونید در دادگاه به دروغ شهادت بدید که هنگام ورود صدای لئونارد بول رو شنیدید و ثالثاً هنگام خروج در رو باز بگذارید تا مارتین میبل به راحتی بتونه به اونجا وارد شده و نقشه رو به انجام برسونه. شما بعداً به منزل دوستتون برگشتید و در فرصتی مناسب که مارگرت از اتاق بیرون رفته بود از مارتین خواستید که به سرعت منزل رو ترک کرده و برای انجام نقشه به منزل خانم فرنچ بره. شما حتی برای زمین چینی بهتر از او خواستید که پس از ارتکاب قتل شیشه پنجره رو بشکنه تا اینطور وانمود بشه که لئونارد بول از غیبت شما سوء استفاده کرده و به انگیزه سرقت اشیاء گران قیمت و قدیمی به اونجا آمده و پیرزن رو به قتل رسونده.
دلیل دست پاچگی فراموش کرد که هنگام خارج شدن از اونجا چیزی از اشیاء گران قیمت رو با خودش بیرون بیاره. اشتباه من این بود که دیر دست به کار شدم. البته وقتی لئونارد پیدا شد احساس خطر کردم، ولی بدبختانه زمانی تصمیم گرفتم نقشم عملی بکنم که دیگه کار از کار گذشته بود و پیرزن وصیت‌نامه جدیدش رو تنظیم کرده بود و من برخلاف اونچه که بعداً گفتم چیزی از این موضوع نمیدونستم. احساس شرکت در یک قتل بیهوده و بی‌ثمر برای مغز کوچیک و بیمار آدمی مثل مارتین سنگین تر از اون بود که بتونه تحملش بکنه. اما من چه کار میتونستم بکنم؟ یه قتل دیگه؟ نه، بیهوده بود. همش تقصیر اون جوونک بود. اگه سر و کلش توی اون خونه پیدا نمیشد مطمئناً تمام اون ثروت به من میرسید و این عین عدالت بود، چون من سالهای زیادی رو در کنار اون پیرزن کسالت آور و قرقرو جون کنده بودم. اما گویا از عدالت خبری نیست. ژانت مکنزی در 4 فوریه همان سال به اتهام طراحی و مشارکت در قتل خانم امیلی جین فرنچ به 20 سال زندان محکوم شد. در 14 جولای سال بعد رومن هیلگر همسر لئونارد وول که به جرم شهادت دروغ به 2 سال حبس محکوم شده بود با مساعی سر ویلفرد روبارتس و جان میهیو پس از 7 ماه از زندان مرکزی شهر لندن آزاد و چند هفته بعد به اتفاق همسرش برای همیشه خاک انگلستان را